سلام عرض ادب خدمت تمام بینندگان عزیز. امید که همتان جور صحتمند باشین و لباس عافیت برتان داشته باشین. دوستان عزیز، امروز برای شما برنامه های فیک که در شبکه اجتماعی تلگرام امروزه غوغا برپا کرده و بسیاری از افراد مشغول کار کردن در او است، تمامش بر شما معرفی میگیرم که این برنامه همشون برنامه های فیک هستند. متاسفانه که اینها از احساسات ما و شما استفاده میکنن و به خاطر منفعت خود ما شما رو چه میکنه فریب میتن. دوستان عزیز، متوجه این گونه برنامه ها باشین، چون امکان داره که وارد اطلاعات شخصی شما حتی شوه و میتونه اطلاعات شخصی شما رو چی بکنه، به او دسترسی پیدا بکنن. دوستای عزیز، امروزه در تلگرام بعد از برنامه ها به وجود آمده که با لینک دادن دوستا شما میتونین چی بکنین، در حسابتان پول اضافه بکنین و از طریق از شما عاید کسب بکنین، که متاسفانه این چنین یک چیز وجود نداره و همیشان برنامه های فیک هستند که امکان داره که با اطلاعات شخصی تلفن شما چی بکنه، آنها دسترسی پیدا بکنه. دوستای عزیز، یکی از برنامه ها به نام میتا مکس که این برنامه هست که از این طریق برای شما میگه که شما میتونین از طریق از این برنامه روزان در 24 ساعت 15 افغانی درآمد بکنین، که متاسفانه مطلقا دروغ است. این برنامه فیک است. امکان داره که از طریق از این برنامه شخصی که کنترلی برنامه را در دست داره بتانه وارد اطلاعات شخصی شما شود. هیچ وقت فریب این گونه یک برنامه را نخورین. دوستای عزیز، صفحهش را خوب متوجه شوین. امکان داره که شما هم از این برنامه در موبایلتان داشته باشین. اگر دارین که لطفا سریعا دلیتش بکنین، حذفش بکنین. جز فریب دیگر هیچ چیز نیست. دوستای عزیز، برنامه اول است با این شکل اپلیکیشن که داره و برنامه دومش هم بر شما برای معرفی میگیرم به نام حساب پیست. این دوستای عزیز مطلقاً یا یک برنامه دروغ، یک برنامه کلاهبرداری است که در ظرف 24 ساعت برای شما 30 افغانی وعده پول میده که متاسفانه دروغ است و بسیاری از دوستای ما مشغول لایک کردن در این برنامه هستند و برای شما میگه که شما باید وارد این لینک شوین و دوستای خودم چی بکنین، دعوت بکنین. با دعوت نمودن دوستا شما 50 افغانی دریافت میکنین که متاسفانه دروغ است، فریب است و برنامه کلاهبرداری است و از ما شما چی میکنه، سوء استفاده میکنه. و یکی از دوستا هم برای من این لینک روان کرده و من درباره زی برنامه حسابی معلومات جمعوری کردم که متاسفانه برنامه هم برنامه دروغ است که در اصل همی حسابی مربوط به شرکت افغان بسیم میشه و شرکت افغان بسیم خودشان گفتن که برنامه فیک است و لطفا فریب این گونه افراد و اشخاص نخورین. دوستای عزیز، بسیاری از دوستای ما مصروف کار کردن در این برنامه هستن و روزانه مین وارد از این برنامه میشه و از طریق از این یک آپشن که داره به نام پیسه روزانه بالای زی کلیک میکنه و برای شخص چی میکنه، به این گونه یک پیام روان میکنه که شما موفقانه 15 افغانی دریافت کردید. شما هم میره در 24 ساعت 2 بار وارد از این میشین و برای شما 15 افغانی چی میکنه، پول میگه که دریافت کردین، که متاسفانه دروغ است، دروغ است، دروغ است، دروغ است. فریبش متاسفانه نخورین. دوستای عزیز، برنامه دوم فیک برای شما معرفی کردم و برنامه سومشون هم همچنان به اینجا برای من لینکش روان کرده. یکی از دوستا کو برنامه به نام اکسب معنا به این گونه یک چیز است. وقتی که داخل از میشن یا برای شما وعده $3 هم میده که هم دروغ مطلق است. امکان داره که وارد اطلاعات شخصی شما شود و فریب این گونه برنامه را هیچگاه نخورین و هیچ کسی احمق نیست که برای شما چی کنه، روزانه در ضرب 24 تا $3 را مفت خود چی بکنه، اهدا بکنه. دوستای عزیز، این برنامه را به خاطر ازی آماده کردم، جور کردم، به معرفی گرفتم که لطفا فریب این گونه افراد نخورین که خدای نخواسته وارد اطلاعات شخصی شما نشه
و در آینده پشیمان نشین. دوستای عزیز، کسایی که برنامه را تماشا کردن لطفا لایک بکنن، سابسکرایب بکنن و این برنامه را به اشتراک بذارن تا دیگه دوستا هم از این برنامه چی شود آگاه شوند. دیگه وقتتان نمیگیرم، وقتا که خوش داشته باشین، در پناه خداوند و مهربان باشین. وقت خوش، الله نگهدارتان.